بالاخره با نصف شب اومدیم. شما دیالوگ داشتید؟ شما اما بکشید. چهره شبیه عکسای کارت ملی بقیه است. بزرگترین فانتزی ذهنیتون چیه؟ شوهر پیدا کنم. شما 20 سال خاطره داشتین اون چرت و پرت. 20 سال. خودم دیگه آقای صبوری. عشق شیر تعزیه باشه. اینم شطور تعزیه. با اجازه حضار اومدم مخ شما رو بزنم. چرا ما تو برنامه داریم آموزش تریاک؟